سالی که من با باباتون هستم همیشه آرزو داشتی همچین روزی برسه. خب الانم که قاضی تحقیقات شده این خطرها هست دیگه. آفرین ماما جون. بدشانسی این شلوغی ها همزمان شده با شروع کار من تو این شهر. تو هم شعار دادی؟ شعار دادم و سریعم در آوردم. چرا مردم رو دارم میدونم؟ اینا بهم دادن برای حفاظت شخصی. برای چی؟ حفاظت از خودمون. جلوی چشام دوستامو کتک زدن گرفتنشون. خودم میدونم چی بگم چی نگم. دیگه برای من تعیین تکلیف نکنی ها. به خدا میذارم از این خونه میرم. از یه سری اوباشی که تمام مسئلهشون لخ شدن تو خیابونه حمایت میکنی. اصلا به عنوان پدر نه، به عنوان کارشناس که اندازه سن تو این سیستم بوده بهتر از تو نمیدونم چه خبره. نه. چون توشی. نگرانی خانوادت بفهمن چی کاره ای؟ میدونستی بابا تو قاتله؟ تو خونه خودم احساس ناامنی میکنم.